سلام، منصوره هستم. به کانال من خوش اومدید. طرز تهیه نان بریوش کلاهدار و بریوش گیسباف. یک قاشق چایخوری از شکر و همچنین مخمر رو به شیر ولرم اضافه کن و هم بزن. بپوشون و بذار کنار تا مخمر عمل بیاد. 4.5 پیمانه آرد رو علک کن، باقی مانده شکر و همچنین نمک رو بهش اضافه کن. مواد خشک رو مخلوط کن و کنار بذار. تخم مرغ‌های همدمای محیط رو توی ظرف بزرگ بشکن. مخمر عمل اومده رو اضافه و مخلوط کن. حالا نصف مخلوط آرد رو هم اضافه کن. در این مرحله میتونی از قاشق یا لیسک و یا همزن برقی استفاده کنی. حتما در حین کار مواد رو از اطراف جمع کن تا همه چیز خوب مخلوط بشه. میتونی خمیر رو با دست ورز بدی. البته کمی زمان میبره اما شدنیه. باقی مونده آرد رو هم کم کم اضافه کن و همچنان هم بزن. خمیر بریوش وقتی آماده است که هر چقدر بکشیش کش بیاد و سوراخ و پاره نشه. یعنی الان با اینکه خمیر آماده به نظر میرسه اما نیست. یعنی دقیقاً به این حالت باید برسه. حالا موقع اضافه کردن کره همدمای محیطه. کره رو کم کم اضافه کن و همچنان خمیر رو هم بزن. اگه با دست ورز میدی لطفاً از دستکش استفاده کن و محیط رو زیاد گرم نکن تا کره ذوب نشه و خمیر چرب نشه. اواسط کار هم چک کن که همزن داغ نکرده باشه تا هم خراب نشه و هم خمیر رو گرم نکنه. بعد اینکه کره تموم شد 5 دقیقه دیگه به هم زدن ادامه بده. یعنی تا زمانی که خمیر حالت مارپیچی پیدا کنه. و یا اینکه وقتی خمیر رو از بالا رو میز یا تو ظرف میکوبی صدای سیلی بده. حالا خمیر رو بپوشون و 1 ساعت استراحت بده. بعد این مدت میتونی خمیر رو فرم بدی و نون رو بپزی و یا اینکه برای نتیجه بهتر هوای اضافه خمیر رو بگیر و بذار 1 شب تو یخچال استراحت کنه. بعد این استراحت طولانی دوباره خمیر رو کمی یعنی حدود 1 دقیقه ورز بده. برای درست کردن بریوش گیسباف خمیر رو به 2 قسمت تقسیم کن. هر قسمت رو دوباره به 3 قسمت تقسیم کن و چونه کن. هر چونه رو با دست یا وردنه کمی باز کن. حالا خمیر باز شده رو رول کن و کمی لوله کن تا تقریباً در همه طولش یک دست بشه. خیلی راحت این 3 تیکه رول شده رو به هم بباف. اینطوری بعد پخت نون لایه لایه میشه. حالا میتونی نون گیسباف رو تو سینی یا تو قالب لوف بپزی. اگه قالب داری ترجیحاً کاغذ روغنی هم بذار. برای درست کردن بریوش کلاهدار خمیر رو به 16 قسمت تقسیم کن و گلوله کن. برای این بریوش میتونی از قالب کیک یزدی، تارتلت و یا مافین استفاده کنی. تکه‌های خمیر رو کمی لوله کن تقریباً به طول 7-8 سانت. حدود 1/3 رو با دست مشخص کن. قسمت بزرگتر خمیر رو کمی فشار بده تا پهن‌تر بشه. 2 انگشتت رو به آرد بزن و مرکزش رو سوراخ کن. حالا کله بریوش یا همون کلاهکش رو از توی این شکاف خارج کن. حالا یه بار دیگه بسته به دمای محیط حدود 1 تا 1.5 ساعت استراحت بده. فر رو در دمای 190 درجه گرم کن. روی بریوش ها کمی شیر به عنوان رومال بزن. و یا همین که میتونی شیر رو با زردی تخم مرغ مخلوط کنی. نونها رو برای حدود 20 تا 25 دقیقه در 180 درجه بپز. نان بریوش به خاطر نحوه اضافه کردن کره و ورز دادن بافت منحصر به فردی داره. عین پنبه نرمه و فوری تو دهن ذوب میشه. اگه با چاقو برشش بزنی میبینی که بافتش کاملا یک دسته و اگه با دست جداش کنی میبینی که داخلش حالت لایه لایه داره. اگه این ویدیو رو دوست داشتی لطفاً لایک و شیر یادت نره. سابسکرایب کانال هم خیلی کمک بزرگی برای منه. نوش جم.